This is Bethbox. Bethbox. درود به همه بیت باکسرهای ایرانی و خوش اومدین به بهباکس. این سومین جلسه آموزش بیت باکس به زبان فارسیه و به مناسبت رسیدن پیجم به 1000 تا لایک تصمیم گرفتم که توی این آموزش تصویری آموزش اسکرچ رو بهتون یاد بدم. خیلی درخواست شده که اسکرچ رو در واقع یاد بدم، خیلی علاقه‌مند زیاد هستش و میدونم خیلی هیجان دارین یاد بگیریم، ولی فقط بهتون بگم انتظار نداشته باشه از همون اول یاد بگیریم، چون یه خود سخته، بعد احتیاج به یه حنجره نازک داره، ولی اگه کار بکنین صداتون تقویت میشه و مطمئنم به راحتی میتونین انجامش بدین. برای اینکه بخوایم اسکرچ انجام بدیم باید به این فکر باشیم که صدای نوزاد در بیاریم. گریه میکنه یا مثلا جیغ میزنه و اینا، همونو سعی میکنیم توی یه تون مخصوصی قرار میدیم، به عنوان مثلا قیافه خیلی خنده‌دار به نظر میاد، نه؟ همینو شما توی این فکر باشین که بخواین پیچ صداتون یا مثلا اون تون صداتون رو بخواین از مثلا این نقطه بیاریم این نقطه، یعنی صداتون باید بم میشه به این طرف. حالا همین رو میتونید دوباره برگردونیم بالا که این همون درست وقتی که مثلا به نقطه افت رسیدین دوباره همون رو میاریم بالا به همین سادگی. یعنی شما فقط در واقع دو تا تون داریم، یه تون یا یه صدای زیر داریم، یه صدای بم، بعد سعی میکنید صداتون از این نقطه به این نقطه برسونید. همچنین از بم میرسونید به زیر دوباره و در واقع یه حالت مثل نمودار در میاد دیگه به این صورت، به همین سادگی. حالا این سریش میکنیم. حالا همین که اینو داریم تمرین میکنیم سعی میکنیم خود اینو ظریف‌تر کنیم صداتون، یعنی اون تون زیری که شما داریم صدای زیرتون بعد نازک‌تر بشه، به جای و بشه که مثلا از میاییم به مثلا افت میکنه، انگار صداتون افت میکنه، از این نقطه به این نقطه میرسه. بعد وقتی به نقطه بم رسیم میتونیم اینجوری کنیم. حالا همین رو کوتاه‌ترش میکنیم و اولش یه جیغ، در واقع اولش جیغ میکشیم به این صورت که انگار مثلا یهویی صداتون میاد و یهویی صداتون افت میکنه. همین رو برش میگرده، یعنی اگه مثلا بخوام از نقطه بم بیایم به نقطه زیر به این صورت میشه. حالا این دوتا رو به هم وصل میکنیم. به همین سادگی. حالا همین اگه شما بتونین کوتاهش بکنین ابتدای اسکرچ در واقع در میاد. میتونید از دستتون هم کمک بگیرین که مثلا انگار مثلا سطح دیجی دارین، میخواین در واقع توی دیسک جوکی بخواین اون دیسک رو بچرخ کنین، همین اگه کوتاهش بکنین بعد از دستتون استفاده بکنین اسکرچ در میاد.
حالا این چند بار پشت سر هم تکرار میکنیم. بعد میتونیم حالا بازم از حرکت دست استفاده میکنیم. یه نکته دیگه هم پس میتونید راحت بکنید، میتونید وکالتون رو یا مثلا بسط خوانندگی یا مثلا یه تکستی که داریم میگیم تبدیلش کنیم به اسکرچ. چجوری؟ بالفرض بهباکس. بهباکس اگه دقت بکنید آ داره و میتونیم آ رو خیلی راحت تبدیل به اسکرچ بکنیم. صداهای دیگه هم میشه ولی کم سخته. بهباکس اگر شما بخوایم به اسکرچ تبدیل بکنیم، بعد به این نکته فکر بکنیم که وقتی که شما وکال دارین و از اسکرچ استفاده میکنین، یه جوری وکال وقتی که خونده میشه اسکرچ میکنین برمیگرده. دقت میکنین مثلا بهباکس و یه لحظه برمیگرده و دوباره ادامه میده تکستو، چون تو اسکرچ وقتی که شما دیستروفی میچرخونین در واقع دارین برمیگردونین اون بیتتون یا اون وکالتون داره برمیگرده و دوباره پلی میشه. مثلا اگه بخوایم بهباکس رو به اسکرچ تبدیل بکنیم باید بگیم بهبا، چون قسمت آ رو ما میخوایم اسکرچ دارش کنیم. بهبا، بعد آ رو میکنیم همین نکته اضافه میکنیم بهبا، بهباکس. به این صورت در میاد. یعنی ما بهباکس اینجا داریم و میخوایم از این نقطه بریم به اون نقطه همراه با اسکرچ. میشه بهبا باکس. میتونیم به این صورت انجام بدیم. بهبا بهباکس. حرف آ خیلی خوب در میاد با اسکرچ، چون شما میتونین همزمان که آ میگین بعد پشتش اسکرچ بیارین، بعد دوباره آ بگین، دوباره اسکرچ، دوباره آ، دوباره اسکرچ، بعد در واقع یه اسکرچ خیلی خوب در میاد. به این صورت آ. میتونید حتی این اسکرچتون رو میتونید کوتاش کنید. به این صورت بهبا یه نوع دیگه اسکرچ میتونم بهتون یاد بدم که در واقع همین روشه، فقط شما از یک کلمه استفاده میکنید و با صدای زیرتون یا به صورت فالستو، که وقتی شما صداتون رو زیر میکنید به این میگن فالستو. شما میتونین با گفتن کلمه اگد، حالا همینجا می‌نویسم اگد یا ابد، میتونید یک کدوم از اینا رو خیلی سریع با صدای زیر یا فالستو انجام بدین، میشه اسکرچ. فقط یه جوری کنترل می‌کنه که شما مثلا حرف یه دارین بعد میخواین ابد بهش اضافه کنین. وقتی اینو خیلی سریع با صدای زیر میگین اسکرچ در میاد. بعد میتونین همین ایبیده یا میتونین اینو با اسکرچ معمولیتون، اسکرچ وکالتون میکس بکنین و میشه اسکرچی که ما با صدای نوزاد انجام دادیم میتونیم با آ انجام بدیم. بازم همونه، یعنی بازم همون روشه، فقط با صدای متفاوته که ما در حالت عادی میگفتیم با حرف ا انجام میدادیم. حالا میتونیم با حرف آ انجام بدیم. مرسی از اینکه فیلم رو دیدیم. امیدوارم خوشتون اومده باشه. تا الان آموزش بعدی هنوز نمیدونم چیه، تصمیم نگرفتم. بعد سری آموزشامو نگاه کنم ببینم چی میتونم بهتون یاد بدم. خداحافظی میکنم ازتون با امید دیدار تا فیلم بعدی. بعدی